30 تا شتر، پول، پارچه، گندم، خورما وارد بازار کوفه شد. ساربان میگفت وزارت دارایی کجاست؟ داشتن آدرس میدادن. امیرالمومنین هم پشت این قافله وارد شد، شمشیرش رو دستش گرفته بود. یه دونه شمشیر داریم، کسی مشتریشه میفروشیم. گفت من اومدم جلو. رئیس جمهور، شمشیر برای چی میفروشی؟ عباشو کنار زد. از بس این پیرن رو دادم وصله زدن و دیگه روم نمیشه. به اهل منزل بگم بازم وصله بزنین، میخوام شمشیرم بفروشم چون الان جنگه پیرن بخرم. گفتم این 30 تا شتر چیه؟ گفت اینا حق مردم. گفتم تو که برای مردم داری جون میکنی و یه پیرن وردار.